اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و رحمت الله و برکاته. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالیم از اینکه در خدمتتون هستیم با ویژه برنامه ملاقات و این 11مین جلسه از این ویژه برنامه است. هدف این ویژه برنامه این است که فرهنگ اقامه نماز رو بر اساس قرآن کریم یاد بگیریم و انشاءالله به اون ملتزم باشیم، پایبند باشیم و تا جایی که میتونیم در تبلیغش، در ترویجش کوشا باشیم انشاءالله. امروز به خواست خدا در خدمت آیاتی از سوره مبارکه نساء خواهیم بود. آیه 43 رو بررسی خواهیم کرد و بعد از آیه 43 انشاءالله از آیه 74 تا 77 رو هم با همدیگه مرور خواهیم کرد. یعنی در واقع 2 مقطع از سوره مبارکه نساء رو امروز درس میگیریم بابت اقامه نماز. انشاءالله خدا بهمون توفیق بده درسایی که میگیریم در روح ما، در جان ما تثبیت بشه، کم کم، آروم آروم، همراه با ویژه برنامه ملاقات اون حقیقت نماز در زندگی ما جاری بشه. یه نماز حقیقی بتونیم به جا بیاریم و جزء نمازگزاران، اقامه کنندگان نماز باشیم، اون چیزی که خدا از ما خواسته تو قرآن کریم. بگذارید اول آیه 43 رو بخونم، معنی کنم و بعد از اونم انشالله اون نکات مربوط به نماز رو از این آیه در خدمتتون داشته باشیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آوردید، لا تقربوا الصلاة و انتم سکارا، نزدیک نماز نشید در حالی که مست هستید. خب مستی در این آیه مستی ناشی از مشروبات الکلی، مستی ناشی از مخدرها، اینا همشون مواردی هستند که میتونه مستی رو برای ما معنی بکنه. نزدیک نماز نشید فرق میکنه با اینکه نماز نخونید. نزدیک نماز نشید یعنی به قدری برای نماز حریم قائله که میگه وقتی مست هستید، خدای نکرده از مشروبات الکلی استفاده کردید، از بعضی از مخدرهای مست کننده استفاده کردید، در حالت هوشیاری نیستید، در حالت مستی هستید، تو این حالت به نماز نزدیک حتی نشید. اینکه نزدیک نشید یعنی هر چیزی که به نماز مربوط میشه شما به سمتش نرید. وضو گرفتن، به مسجد رفتن، مهیا شدن، هر چه که هست، شما نزدیک نماز نشید. برای نماز یه حریمی قائل باشید، با حالت مستی وارد اون حریم نشید. تا کی؟ حتی تعلموا ما تقولون، تا وقتی که بدونید دارید چی میگید. یعنی چی؟ یعنی وقتی حالت مستی بر شما عارض شده، تو حالت مستی نمیفهمی داری چی میگی، نمیدونی داری چی میگی. چون مستی خاصیتش اینه که عقل رو از انسان زائل میکنه، یعنی به طور موقت برای دقایقی، ساعاتی عقل انسان در جایگاه خودش نیست. انسان ارتباطش رو با عقلش از دست میده یا این ارتباط کم میشه. دیدید بعضیا که خدای نکرده به هر حال مست میشن، حرفای هذیان میگن، چرت و پرت میگن، معلوم نیست چی دارن میگن، چون ارتباطشون با عقلشون کم شده، یا بعضی از موارد میتونیم بگیم این ارتباط قطع شده. خدا میگه تا وقتی عقلت نیومده سر جاش و نمیفهمی داری چی میگی، هنوز وقت نماز نیست. به نماز نزدیک هم حتی نشید. ولا جنبا الا عابری سبیل حتی تغتسلوا. این لا جنبا مثل این میمونه، میگه لا تقربوا الصلاة جنبا، همونطور که گفتیم در حالت مستی نزدیک نماز نشوید، در حالت جنابت هم به نماز نزدیک نشوید. الا عابری سبیل، مگر اینکه
در حال عبور کردن از یک راهی هستید. مثلا رفتید سفر، سوار مرکبید، سوار هواپیمایید، سوار قطارید، سوار اتومبیل اتوبوسید، به هر دلیل نیاز دارید به اینکه غسل داشته باشید، جنابت بر شما عارض شده. خب اگر در حالت سفر بودید، در حالت تردد بودید، امکان غسل برای شما فراهم نبود، وقت نماز هم داره سپری میشه، بله اونجا میشه حتی بدون غسل هم نماز رو به جا آورد. البته نیاز به تیمم داره که بحثاش در احکام بیان شده. پس در حالت جنابت هم به نماز نزدیک نشید مگر اینکه تو حالتی از سفر یا تردد باشید که امکان غسل برای شما فراهم نیست. خب تا کی با حالت جنابت به نماز نزدیک نشیم؟ این پایانش کجاست؟ گفت حتی تغتسلوا، تا وقتی که غسل کنید. پس تا اینجا آیه شریفه دو تا دستور داده. یک، به نماز نزدیک نشوید در حالت مستی. دو، به نماز نزدیک نشوید در حالت جنابت. در این دو حالت به نماز نزدیک نشید. نه نماز بخونید، نه به سمت مسجد برید، نه بخواید وضو بگیرید. مهیای نماز نشید تا وقتی که این دو حالت پایان پیدا کنن. اون حالت مستی چطور پایان پیدا میکنه؟ میگه حتی تعلموا ما تقولون. حالت مستی وقتی تمام شده است بفهمی چی داری میگی. اون حالت جنابت کی تمام میشه؟ حتی تغتسلوا، وقتی که غسل جنابت رو به جا بیاری. حالا بعضیا ممکنه معنی جنابت یا احکام جنابت رو ندونن، مراجعه کنن به احکام. در احکام این مسائل به طور واضح بیان شده. این دو تا دستور تا اینجا داده شده. در خصوص دستور جنابت یه الا خدا گذاشته. میگه ببین اون مستیه که گفتم در حالت مستی به نماز نزدیک نشو تا وقتی بفهمی چی داری میگی، اون استثناء نداره. از مستی کوتاه نمیایم. تو حالت مستی نمیشه به سمت نماز رفت. اما تو حالت جنابت یه استثناء داره. اون استثناء اینه الا عابری سبیل. مسافری، سوار اتوبوس، قطار، هواپیما هستی، جنابت غسل جنابت بر تو واجب شده، حالا وقت نمازم داره میگذره، میخوای نماز تو به جا بیاری. خب اینجا اشکال نداره، بدون غسل هم میشه به نماز رو آورد. نذار نمازت قضا بشه. حتی اگر نتونستی غسل جنابت کنی، اون وقت به نماز رو بیار، نماز تو انجام بده، حالا با تیمم و اینها. این دو تا دستور رو تا اینجا بگیریم. در ادامه آیه میفرماید و این کنتم مرضا او علی سفر. حالا یه وقتی مریض بودید او علی سفر، یا مسافر بودید، او جاء احد منکم من الغائط، یا اینکه یکی از شما از گودال آمد. منظور از آمدن از گودال چیه؟ غائط گودالی است که آدما برای قضای حاجت میرن سرش، همون سرویس بهداشتی. یه نفر از سرویس بهداشتی اومده، از قضای حاجت اومده. پس ببینید در حالت مریضی و یا در حالت سفر کسی از غائط آمده، قضای حاجت کرده، سرویس بهداشتی بوده. او لامستم النساء فلم تجدوا ماء، یا با همسرش رابطه زناشویی داشته اما آبی پیدا نکرده برای غسل کردن. خب پس چند تا حالت شد؟ 4 تا حالت. خوب دقت کنید. حالت سفر، حالت مریضی. نه حالت سفر به خودی خود تیمم رو واجب میکنه، نه حالت مریضی به خودی خود تیمم رو واجب میکنه. اما این مسافر آیه ما یا اون بیمار آیه ما که قرآن در این آیه به اونها اشاره کرده، دوچار حدث اصغر. حدث اصغر همون قضای حاجته، همون دستشویی رفتن، با عرض معذرت دوچار حدث اصغر شده، رفته سرویس بهداشتی، یا دوچار حدث اکبر شده، یعنی غسل جنابت بر او واجب شده. در چه حالتی رفته سرویس بهداشتی؟ یا سفر یا مریضی. در چه حالتی دوچار جنابت شده و غسل جنابت بر او واجب شده؟ در سفر یا مریضی. پس 4 حالت رو میخوام ذکر کنم. مسافری که سرویس بهداشتی رفته، مسافری که با همسرش رابطه داشته و غسل جنابت بر او واجب شده،
بیماری که سرویس بهداشتی رفته، بیماری که با همسرش رابطه داشته و غسل جنابت بر او واجب شده. شد 4 تا حالت. خب الان این فرد وقتی میخواد به نماز رو بیاره، اگر سرویس بهداشتی بوده، آب لازم داشته، آب پیدا نکرده، یا آب براش مثلا ضرر داشته چون بیماره، نتونسته از آب استفاده کنه، دسترسی به آب نداشته، فلم تجدوا ماء. یا اگر ایشون مسافره، در مسافرت دسترسی به آب نداشته، چه برای طهارت چه برای غسل دسترسی به آب نداشته، خب چیکار باید بکنه برای نماز؟ میفرماید فتیمموا صعیدا طیبا، اون وقت برید تیمم کنید. این تیمم کردنه چیه؟ این تیمم کردنه میگه صعیدا طیبا، صعید وجه الارضه، یعنی بر سطح زمین، حالا خاک، چوب، هر اون چیزی که تیمم بر اون جایزه و تو احکام بیان شده، تیمم کنید بر وجه الارض، بر سطح زمین، به شرطی که پاک باشه. فتیمموا صعیدا طیبا. چطور تیمم کنیم؟ فامسحوا بوجوهکم و ایدیکم. برای تیمم دستتون رو به زمین بزنید، بر چهره خود بکشید که در احکام بیان شده، از رستنگاه مو تا بالای ابروها دستتون رو به این شکل بکشید و همینطور دستانتون رو، فامسحوا بوجوهکم و ایدیکم، پشت دستانتون رو هم مسح کنید، با همون دستی که رو زمین میزنید مسح کنید. احکامش تو رساله ها بیان شده. ان الله کان عفوا غفورا. حالا که دسترسی به آب ندارید، نمیتونید طهارت یا نمیتونید غسل داشته باشید، خدا عفو میکنه، خدا اهل مغفرته، یه راه دیگه جلو پاتون گذاشته، اون راه دیگه تیممه. معنی آیه تمام شد. یک بار میخوام معنی آیه رو مرور کنم و درس های لازم از این آیه رو درباره نمازمون بگیریم. این آیه 2 قسمت داره. تو قسمت اولش به ما چی گفت؟ گفت در 2 حالت به نماز نزدیک نشید. 1 حالت مستی، 2 حالت جنابت. حالت مستی کی تمام میشه؟ وقتی بفهمی چی داری میگی. جنابت کی تمام میشه؟ وقتی غسل کنی. فهمیدیم ما در این 2 حالت به نماز نباید نزدیک بشیم. نه وضو میگیریم، نه مهیای نماز میشیم، نه مسجد میریم تا وقتی که جنابت یا مستی از بین بره. هر کدوم با همون بیانی که خود آیه داشت. قسمت دوم آیه به ما چی میفرماید؟ فرماید که ببین 4 حالت هست. بیماری که به هر حال نیاز پیدا کرده به طهارت، نیاز پیدا کرده به شستشو، اما دسترسی به آب نداره یا آب برای ضرر داره. بیماری که رابطه با همسرش داشته، جنابت بر او عارض شده، غسل جنابت لازم داره، دسترسی به آب نداره یا آب برای ضرر داره. این 2 تا. مسافری که نیاز به طهارت داره، دسترسی به آب نداره. مسافری که نیاز به غسل داره، دسترسی به آب نداره. این 4 گروه برای اینکه بتونن نمازشون رو به جا بیارن، خدا برای اونها اجازه تیمم صادر کرده. میتونید با تیمم خودتون رو مهیا کنید برای نماز. مجموعه دستوراتی که تو این آیه به ما داده شد داره میگه ببینید نماز یه حریمی داره. وارد شدن به نماز هم نیاز داره به طهارت معنوی، هم نیاز داره به طهارت جسمی. از نظر معنوی مراقب باشید، کسی که میخواد نماز بخونه 2 تا عامل میتونه طهارت معنوی رو به هم بریزه، اونا رو باید از بین ببره بعد بیاد سراغ نماز. یکی مستی، یکی جنابت. این طهارت معنوی رو از بین میبرن این 2 تا. کسی که دچار مستی شده تا وقتی نمیفهمه چی میگه طهارت معنوی نداره. کسی که دچار جنابت شده تا وقتی که غسل نکنه طهارت معنوی نداره. پس طهارت معنوی برای ورود به نماز لازمه. اون قسمت دوم آیه میگه طهارت جسمی هم لازمه. همه باید با طهارت وارد نماز بشن. حالا اگر کسی مسافر بود، اگر کسی مریض بود، اگر کسی نیاز به طهارت داشت دسترسی به آب نداشت، اگر کسی نیاز به غسل داشت دسترسی به آب نداشت یا آب برای ضرر داشت، میتونه تیمم رو جایگزین وضو یا غسل کنه بعد وارد نماز بشه. این میشه طهارت جسمی. پس نماز با طهارت. این آیه میخواد بگه حریم نماز رو حفظ کنید. نماز مقدسه. برای وارد شدن به نماز باید طهارت داشته باشید. هم طهارت فکری، قلبی، معنوی، هم طهارت جسمی.
حفظ حریم نماز پیام این آیه است. اما من میخوام علاوه بر این پیامی که از آیه دریافت کردیم و یاد گرفتیم چند تا نکته رو هم با هم دیگه مرور کنیم. یه سوال: آدم مست چرا نباید به نماز نزدیک بشه؟ خود بیان آیه رو میخوایم ببینیم. خب گفتیم یکیش این که نماز قداست داره، نماز محترمه، به جای خودش محفوظ، اما تو آیه به یه علت خاص اشاره کرده. میگه لا تقربوا الصلاة و انتم سکارا حتی تعلموا ما تقولون. بفهمی چی داری میگی. شما از این چی برداشت میکنید؟ چی به دست شما میاد؟ یعنی نماز جایگاهیه که با فهم و با عقل و با درک و با دانستن شما میتونی واردش بشی. نماز پایگاه و جایگاه بیداریه، پایگاه و جایگاه فهمیدنه، کانون درکه، کانون هوشیاریه. نماز برای ایناست. پس اون آدم مست چون نمیدونه چی میگه، بنابراین با نماز نمیتونه به هوشیاری برسه، نمیتونه بیدار بشه، نمیتونه به فهم برسه، نمیتونه درک کنه اون چرا داره میگه. پس اون آدم مست باید صبر کنه تا مستیش بره، عقلش برگرده سر جاش، بعد بیاد سراغ نماز که بفهمه چی داره میگه. از همینجا میخوام منتقل بشم به یه چیزی که ماها تا یه حدی ممکنه گرفتارش باشیم. اون چیه؟ خیلی از ماها مست هم نیستیم، کسی مشروبی هم استفاده نکرده، مخدری هم استفاده نکرده، عقلش هم سر جاشه، اما میره تو نماز نمیفهمه چی داره میگه. خب آقا خدا میگه مست نیاد تو نماز چون نمیفهمه چی میگه. خب من که مست نیستم، من میرم تو نماز، منم نمیفهمم چی میگم. دقت کردید چی شد؟ نتیجه گرفتید؟ یعنی نمازی که توش به درک نمیرسم، نمازی که توش به فهم نمیرسم، نمازی که توش بیدار نمیشم، آگاه نمیشم، اون چرا خدا فرموده به زبون بیارم به زبون میارم اما حالیم نمیشه، این نماز ببینید چقدر نماز سطح پایینی میشه. نماز باید با درک همراه باشه. حتی تعلموا ما تقولون، بفهمی چی داری میگی. خب هر کدوم از ما باید از خودمون سوال کنیم این نمازی که ما به جا میاریم چقدر با فهم و درک ما مرتبط شده، عجین شده. شما اگه با یه فرد عادی صحبت کنید تو زندگیتون، مثلا فرض کنید با همسرتون، با خواهرتون، با برادرتون، با دخترتون، پسرتون، مادرتون، پدرتون، با هر کی از افراد همین عادی بخواید صحبت کنید، یه جوری باش حرف بزنید که معلوم باشه نمیفهمید چی داره میگه، معلوم نمیشه چی دارید به او میگید، یا او با شما طوری حرف بزنه که معلومه نمیفهمه چی داره میگه، ارتباط برقرار میشه؟ نه. اون وقت ارتباط با خدا که تو نماز تعبیه شده، عالی ترین کلمات برای ارتباط با خدا، مثل اذکار الهی، مثل سوره حمد، مثل قرآنی که تو نماز میخونیم، مثل ذکری که در رکوع و سجود میگیم، مثل ذکری که در قنوت میگیم، باید اینا رو بفهمیم، باید بلد باشیم، باید درک کنیم. یکی از کارهایی که ما تو همین ویژه برنامه ملاقات انشالله در ادامه انجام خواهیم داد همینه که افعال و اذکار نماز رو هم با هم تدبر میکنیم. چی دارم میگم در سوره حمد به خدا؟ وقتی بعد از سوره حمد یکی از سوره های قرآن رو میخونم چی دارم میگم؟ چقدر میفهمم چی میگم؟ نماز برای هدایته. خب وقتی انسان نفهمه هدایت میشه؟ آقا از کجا گفتی نماز برای هدایته؟ در هر رکعت نماز که ما سوره حمد رو میخونیم آخرش میگیم اهدنا الصراط المستقیم، خدای ما رو هدایت کن به راه مستقیم. بعد خدا یکی از سوره های قرآن رو دستور میده که بخون، اون سوره رو میخونم که هدایت بشم به صراط مستقیم، اما نه میفهمم چی گفتم به خدا، نه میفهمم خدا چی گفت به من. ببینید چقدر نماز بیروحی میشه، چقدر سطح نماز پایین میاد. خواهشی که دارم از شما عزیزانی که الان دارید این بحث رو میشنوید، دخترای خوب، پسرای خوب، پدر مادرای عزیزی که هستید در کنار فرزندانتون دارید این برنامه رو میبینید، همینطور به خودم توصیه میکنم بریم یاد بگیریم، بفهمیم. اگر یه جاهایی متوجه نیستیم تو نماز چی میگیم، بریم یاد بگیریم، بریم کار کنیم روش. این خیلی مهمه. بعضیا ممکنه به احکام نماز هم توجه کنن، سوره حمد رو خوب بخونن، سوره توحید رو خوب بخونن، اذکار رو درست بگن، اما نفهمن چی گفتن.
اصل اینه که بفهمی چی داری میگی، البته احکامش هم باید رعایت کنی. پس یه درسی گرفتیم، این درس اینه که نماز برای آگاهی، بیداری، درک، فهم و هدایت شدن از طریق درک و فهمه. اگر به مست میگن به نماز نزدیک نشد، چون مست نمیفهمه چی داره میگه. من مست باشم نباید بیام سمت نماز، اما وقتی مست نیستم و میام سمت نماز باید حواسم باشه قراره بفهمم چی دارم میگم، و الا چه فرقی با اون مست میکنم؟ اون مستی که میاد سراغ نماز و نمیفهمه چی داره میگه، منم که میرم سراغ نماز نمیفهمم چی دارم میگم. نماز جفتمون از نظر فهمیدن یکی شده. یه نمازی داره میخونه که انگار یه آدم مست داره نماز میخونه، نه کلماتشو میفهمه، نه ارتباطی با خدا برقرار میکنه، نه جواب خدا رو به خودش دریافت میکنه. بعد این نماز آروم آروم تو زندگی او میشه یه کاری که از رو عادت داره انجام میشه و هیچ ارقی راجع به اون کار نداره، هیچ حسی به اون کار نداره. ببینید ماها در ارتباط با همدیگه یه تجربه هایی داریم دیگه. مثلا آقا میره بیرون از خونه کار میکنه، زحمت میکشه، خانم تو خونه داره زحمت میکشه، یا رفته اونم سر کار تلاش خودشو کرده، حالا شب برگشتن تو خونه کنار همن، میخوان با هم چیکار کنن؟ ارتباط برقرار کنن. از چه طریق ارتباط برقرار میکنن؟ حرف میزنن. بچه‌ها با پدر مادر حرف میزنن، گفتگو میکنن. عزیز دلم، نماز گفتگوی ما با خدای عالمه، با خالقمونه، با کسی که از همه با ما رفیق‌تره، با کسی که از همه به ما نزدیکتره، با کسی که از همه بیشتر بهش احتیاج داریم، با کسی که خلقمون کرده، رزقمون میده، رشدمون میده، دنیا و آخرتمون دستشه، مبدأ و معادمون دستشه، با قدرت مطلق عالم، با علم مطلق عالم، با حکمت مطلق عالم، با رحمت واسعه، با کسی که حساب کتاب برای عالم گذاشته، با کسی که از ما خواسته اون حساب کتاب رو رعایت کنیم و الا تو قیامت مجازات خواهیم شد. با اون میخوایم صحبت کنیم، ارتباط برقرار کنیم، باید بفهمیم چی داریم میگیم. این مطلب اول و درس اول. اما این درس دومی هم از همین عبارت بگیریم. اون درس دوم چیه؟ ممکنه من و شما با خودمون بگیم خب اون آدمی که خدای نکرده گرفتار گناه مشروب خواریه، شراب خوره، یا فرض کنید گرفتار بعضی از مخدرهاییه که عقل رو زایل میکنن و مستی ایجاد میکنن. من و شما باشیم با نگاهی که خودمون داریم میگیم اصلا اون آدم مگه قرار نماز بخونه که حالا ما بهش بگیم که آقا هر وقت مستیت از بین رفت اون وقت نمازتو بخون، اون وقت نمازتو به جا بیار. با ماها باشه و حساب کتاب مادی ماها میگیم اصلا اونی که رفته تو خط شرابخوری و تو خط نمیدونم مواد مخدر و مستی و امثال اینا، اون همون نماز نخونه بهتره. اصلا گویا تو ذهن ما این قرار گرفته، نه اون از ما میخواد که چطوری من نماز بخونم، نه ما قراره به او بگیم چطور نماز بخون. ولی قرآن اینطور نگاه نمیکنه. قرآن داره طوری حرف میزنه که این فرد گرفتار آسیب شرابخوری هم هست، مستم میشه، اما نماز بهش واجبه ها. نماز واجبه. حالا اگر کسی گرفتار بعضی از گناهانه یعنی نماز نباید بخونه، اصلا اینطور نیست. حتما باید نمازشو به جا بیاره. اولا واجب الهیه، اما دوم راستی اگر بنا باشه یک کسی از آسیب شرابخوری، از آسیب مستی، از آسیب مواد مخدر اگه بنا باشه یک کسی نجات پیدا کنه، این نجات بدون ارتباط معنادار با خدا، بدون اینکه اون فرد خارج از حالت مستی بیاد سراغ نماز و با خدا ارتباط برقرار کنه و بفهمه داره چی میگه، آیا واقعا بدون این نجات امکان پذیره؟ چقدر امکان پذیره؟ حواسمون باشه کسانی رو که گرفتار بعضی از اعتیادها شدن، مثل اعتیاد به مواد مخدر، مثل اعتیاد به مشروبات الکلی، اگر میخوایم اینا رو نجات بدیم، یکی از ارکان نجات اونها اینه بابا گرفتار هستی، خب این ایراده، این آسیب، این اشکاله، اینو باید ترکش کنی، اینو باید برطرف کنی، اینو باید کنار بگذاری، اما از نمازت فاصله نگیرا. تو حالت مستی خدا گفته نیا سمت نماز، اما وقتی فهمیدی چی میگی بیا سمت نماز، چون نماز پایگاه نجات چنین افرادیه، نقطه امید چنین افرادیه. چنین افرادی به دلیل مشکلات مختلف
فردی، خانوادگی، اجتماعی دچار آسیب‌هایی شدن، بی احتیاطی کردن، به خاطر ارتباطات غلط، به خاطر دوستهای ناباب، به خاطر محیطهای ناصحیح، به خاطر اینکه یه سری معضلات و مشکلاتی براشون به وجود اومده راه حلش رو درست پیدا نکردن، به خاطر عدم آگاهی گرفتار چنین معضلاتی شدن. خب این افراد اگر بناست نجات پیدا کنن، راهش آگاهیه، راهش فهمیدن و درک کردن و هدایت شدن در ارتباط با پروردگاره. از همینجا حتی میخوام یه توصیه کنم به این دلسوزان اجتماعی که کمپ هایی رو تأسیس میکنن برای ترک اعتیاد، کمپ هایی رو تأسیس میکنن برای اینکه عادت های مخرب به مواد مخدر، عادت های مخرب به مشروبات الکلی و امثال اینها رو از بین ببرن. خب اینا باید حواسشون جمع باشه. یکی از بهترین کمک هایی که میتونن به آسیب دیدگان این حوزه ها داشته باشن اینه که ارتباط اونها رو با خدا برقرار کنن، کمک کنن به برقراری این ارتباط، کمک کنن به یک نماز معنادار، یک نماز با فهم و درک به این مسئله کمک کنن. متاسفانه ما امروز میبینیم بعضن یه روش هایی برای ترک مواد مخدر یا مشروبات الکلی پیشنهاد میشه که از جنس ارتباط با خدا و از جنس درک و فهم نیست. آدم ها رو به چیزهای دیگر اعتیاد میدن که از این اعتیاد نجات بدن. در بعضی از این کمپ ها مثلا یه وقت گذرونی های غلط و اشتباه و خارج از شأن و اخلاق اتفاق میفته که چی؟ که مثلا اینا یه لذت دیگری رو تجربه کنن، از اون لذتی که قبلا بهش معتاد بودن دست بکشن. اعتیاد رو با اعتیاد بیایم درمان کنیم. یکی از مهمترین عناصر درمان اعتیاد آگاهیه، فهم، درک، بالا آوردن سطح ارتباط افراد با خداست. پس درس دوم اینه که حتی اگر کسی گرفتار گناهانی است، از جمله گناهانی مثل مواد مخدر، خطاهایی مثل مشروبات الکلی، حتی اگر کسی گرفتار این هاست، قرار نیست اون رو از نماز کلن برونیم، بگیم برو کنار، اصلا تو نمیخواد نماز بخونی. نماز میخونی که چی بشه؟ نه، او هم وقتی که مستی زائل شد باید بیاد نمازشو به جا بیاره. در همون ارتباط با خدا اینجا شما ببینید مهر و محبت خدا رو. همون بنده گناهکاری رو که به خاطر گناهش مستحق عذابه، خدا از در نماز نمیرونه، نمیگه نمیخواد تو نماز بخونی برو پی کارت. نه، خدا میگه ببین تا مستی به نماز نزدیک نشو، مستیت رفت، فهمیدی چی داری میگی، بیا تو هم بیا نماز تو بخون. خدا نمیخواد که او هم شراب بخوره هم نماز بخونه. خدا میخواد به برکت این نماز و فهم و درکی که تو نماز پیدا میکنه و ارتباطی که با خدا برقرار میکنه در قالب نماز، به برکت این برگرده از اون اعتیاد، برگرده از اون آسیب. البته نیاز به درمان هم داره، نیاز به بعضی از مسائل روانشناختی و تربیتی هم داره کمک به این افراد جای خود، اما نماز نباید جاش خالی باشه. حتی به خود این آسیب دیده ها میخوام عرض کنم، بالاخره یه وقتی ممکنه صدای ما به گوش اینها هم برسه، آسیبی دیده در زندگیش، گرفتار بعضی از اعتیادهای غلط شده. برادر گرامی، خواهر عزیز، اگر گرفتار شدی، در خونه خدا به روی تو بسته نیست. بیا به سمت خدا، باشه تو حالت مستی نیا، تو حالتی که عقل از سرت پریده نیا، اما وقتی که عقلت اومد سر جاش، فهمیدی چی داری میگی، بیا در خونه خدا. جز در خونه خدا نجاتی نیست، جز ارتباط با خدا، اونم با فهم و درک، اونم در قالب نماز، راهی برای نجات حقیقی وجود نداره. من مطمئنم و امیدوارم به برکت ارتباط با خدا خیلی از این آسیب ها از زندگی تو برطرف بشه. پس ما از این آیه یه درس گرفتیم، حفظ حریم نماز. نماز مقدسه. به حریم نماز جز با طهارت جسم و جان، جز با طهارت روحی و جسمی وارد نشیم. درس دوم یاد گرفتیم نماز پایگاه و جایگاه بیداریه. در حالت مستی نباید وارد حریم بیداری شد، نماز برای بیداریه. پس اگر مستی، اگر عقل زائل شده، فعلا تا عقلت برگرده نیا سمت نماز.
اما اگه مستم نیستی، عقلت هم سر جاشه، نماز برای بیداری ها. نه یه نمازی بخون که با نماز آدم خوابیده فرق نکنه، نه یا یک نمازی به جا بیار که با نماز آدم مست فرقی نکنه. بعضیا برای انجام یک تکلیف بلند میشن، مثلا میبینی رو به قبله میسته، یه وضوئی هم میگیره رو به قبله میسته، هیچ ارتباط معناداری با خدا برقرار نمیکنه، صرفاً دلا راست میشه با سرعت، تمام، خداحافظ. خب چرا این کارو کردی؟ هدف تو چی بود؟ میخواستی ارتباط برقرار کنی با پروردگار، برقرار شد؟ کمترین معنای ارتباط با خدا اینه که وقتی ایستادی جلوی خدا به این حقیقت توجه کنی تو مولایی، من عبد، تو سید و آقایی، من کوچک، تو عظیمی، من حقیر، کارها دست توه، من دستم خالیه، مبدأ و معاد عالم تویی، من کاری نیستم، تو بخشنده ای، من گناهکار. در مقابل خدا بایستی، اون ارتباط رو ولو به اندک معنایی برقرار کنی با خدا، یاد کنی خدا رو. نماز برای یاد کردن خداست. اینم درس دوم. درس سوم این که در حریم نماز به روی گرفتاران، آسیب دیدگان، معتادان به مشروبهای الکلی، معتادهای به مواد مخدر خانمانسوز، در حریم نماز به روی اینها بسته نیست جز به وقت مستی. اینا هم باید نمازشون رو به جا بیارن، اینا هم باید ارتباطشون، اینا بیشتر از بقیه باید اهمیت بدن به ارتباط با خدا در قالب نماز. این درسای آیه 43 سوره مبارکه نساء درباره فرهنگ اقامه نماز. اما بریم جلوتر. اگه یادتون باشه تو آیه 109 و 110 سوره بقره یه مطلبی رو خدا بیان کرد، فرمود که یک دشمنانی دارید که باید با اونها بجنگید، اما فعلا امکان جنگیدن با اونها رو ندارید. این یادآوریه، از سوره بقره دارم یادآوری میکنم. تو جلسه 5 ملاقات به این مسئله پرداختیم. فاعفوا واصفحوا حتی یأتی الله بامره. آقا تا وقتی خدا فرمان قتال نداده ببخشید و چشم پوشی کنید تا زمانی که فرمان جنگ با دشمن برسه. همونجا خدا فرمود البته شما در این مدتی که نمی جنگی با دشمن نباید بیکار بشینی، باید اقامه نماز کنی، باید ایتاء زکات کنی. اگر یادتون باشه در همون درس گفتیم اقامه نماز اونجا چیکار میکرد برای ما؟ ایتاء زکات چیکار میکرد برای ما؟ اقامه نماز و ایتاء زکات 2 تا نقش ایفا میکرد. یک، در دوره‌ای که ما با اونا نمی جنگیم به ما کمک میکرد با تهاجم فرهنگی اونا مقابله کنیم، که این نقش اقامه نماز در مقابله با تهاجم فرهنگی بود. 2، اقامه نماز قدرت نرم در ما ایجاد میکنه، قدرت معنوی ایجاد میکنه، قدرت معنوی که این امکان رو میده در آینده بتونیم با دشمن روبرو بشیم، پامون نلرزه، نترسیم، عقب نشینی نکنیم، دنیاگرایی ما را در مقابل دشمن ضعیف نکنه. این چیزی بود که از اقامه نماز و ایتاء زکات انتظار داشتیم. در آیه 109 و 110 سوره مبارکه بقره خدا فرمود تا وقتی فرمان جهاد برسه اقامه نماز، ایتاء زکات. اینو یادتون باشه. حالا بیایم سراغ آیات این جلسه. فرماید که فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة و من یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما. میگه همه اونایی که تونستن دنیا را بدهند آخرت را بخرند. دقت کردی؟ همه اونایی که تونستن دنیا را بدهند آخرت را بخرند، یعنی از دنیاگرایی نجات پیدا کنن، آخرت گرا بشوند. همه اونا باید در راه خدا بجنگن. دستور جنگ رسیده. اون موقع فرموده بود تا وقتی دستور برسه، اینجا دیگه دستور جنگ رسیده.
میگه آی اونایی که یاد گرفتید، بلد شدید که گیر دنیا نیفتید، گیر دنیا نمونید، آی اونایی که قدرت نرم پیدا کردید، ایمان به آخرت پیدا کردید، آی اونایی که آخرت اونقدر در نظر شما جلوه کرد، ارزشمند شد که آخرت رو به جان خریدید، حیات دنیا را فروختید، گرفتار دنیا نشدید، اسیر دنیا نشدید، دلبسته و وابسته دنیا نشدید، همتون باید در راه خدا آماده قتال باشید. فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخره و من یقاتل فی سبیل الله، هر کس در راه خدا قتال کند، حالا چه کشته شود چه پیروز شود و غلبه کند، بدونه فسوف نؤتیه اجرا عظیما، در آینده به او اجری عظیم میدهیم. بعد در ادامه فرمود و ما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله والمستضعفین من الرجال والولدان من الرجال والنساء والولدان. چه میشه؟ و ما لکم، چه میشود شما را که در راه خدا قتال نمی کنید؟ چرا آماده جنگیدن در راه خدا نیستید؟ چرا برای نجات مستضعفان که در چنگال مستکبران گرفتارند، مردان مستضعف، زنان مستضعف، فرزندان مستضعف، چرا برای نجات اینها حاضر به قتال در راه خدا، حاضر به جنگ در راه خدا نیستید؟ مستضعفین کیا هستند؟ الذین یقولون، کسانی هستند که میگن ربنا، پروردگارا، اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك ولیا واجعل لنا من لدنك نصیرا. مستضعفین کسانی هستند که دست به دعان، خدایا ما را از این سرزمینی که گرفتار مستکبران شدیم، ما را در چنگال خودشون گرفتن، به ما ظلم میکنن، راه حق و حقیقت رو به روی ما بستن، به ما فشار میارن که مؤمنانه زندگی نکنیم، ما را از این آبادی که اهل این آبادی ظالم است خارج کن. خدایا از طرف خودت یار و یاوری به ما برسان، سرپرستی برسان که ما را از چنگال مستکبران نجات بده. یه مستضعفانی تو عالم هستن که راه حق و حقیقت به روی اونها بسته میشه، امکان زندگی موحدانه، زندگی مسلمانانه از اونها سلب میشه. مستکبران عالم اونا رو در چنگال قدرت خودشون گرفتند، با پول و با زور و با تزویر و با شهوات اجازه نمیدن اونا مؤمنانه زندگی کنن. اینا دست به دعا هستن، خدایا از جانب خودت سرپرستی برای ما تعیین کن، خدایا از جانب خودت یار و یاوری به ما برسون، خدایا ما را از این سرزمینی که مستکبران ما رو در چنگال خودشون گرفتن نجات بده، خارج کن. خدا داره از من و شما سوال میکنه، میگه چی شده که در راه خدا و برای نجات این مستضعفان که در سطح کره زمین پراکنده هستن قتال نمی کنید، نمی جنگید؟ چرا برای نجات جمعیت‌های مسلمان در نقاط مختلف دنیا که امکان زندگی مسلمانانه از اونها سلب میشه، چرا حرکتی نمی کنید؟ چرا اقدام نمی کنید؟ بعد میفرماید الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل الله. اگر کسی واقعا مؤمن باشه در راه خدا قتال میکنه، میجنگه. والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت. کافران هم در راه طاغوت، غیر خدا میجنگن. دستور میده بعد فقاتلوا اولیاء الشیطان. آی مسلمونا، آی مؤمنا، با کسانی که در سرپرستی شیطانند بجنگید، با طاغوت ها بجنگید، با مستکبران عالم بجنگید، با قدرت های زورگویی که امکان زندگی مسلمانانه رو از مردم دنیا گرفتن بجنگید. من امروز میخوام بگم آی مسلمونا، با اسرائیل باید بجنگید، با رژیم غاصب صهیونیستی باید بجنگید. در همین ایامی که من و شما سر سفره قرآن می نشینیم، سر سفره اهل بیت می نشینیم، تو همین ایام نه از مدل تهاجم فرهنگی که از مدل شدیدترین تهاجمات نظامی
مردم مسلمون غزه رو دارن نابود میکنن، دارن نسل کشی میکنن. دیگه انگار جهان اسلام عادت کرد. خدا سوال میکنه چرا پس با اینایی که استکبار دارند و مستضعفان عالم رو در چنگال خودشون گرفتن، داد این مستضعفان بلنده که خدایا به فریاد ما برس، چرا پس با اون مستکبران نمی جنگید؟ چرا اینا رو کمک نمی کنید؟ فقاتلوا اولیاء الشیطان ان کید الشیطان کان ضعیفا. نترسید، کید شیطان، نقشه شیطان ضعیفه. خب بحث که به اینجا رسید، حالا یه نکته ای رو میخواد مطرح کنه. این جان کلامات تو این آیه است. دستور داده که باید بجنگید برای نجات مستضعفان در راه خدا. حالا میفرماید الم تر الی الذین قیل لهم کفوا ایدیکم و اقیموا الصلاة و آتوا الزکاه. میبینی اینایی رو که یه روزی بهشون گفته شد فعلا نمیخواد بجنگید، کفوا ایدیکم، این همون عبارتی بود که یادآوری کردم، فعفوا واصفحوا، فعلا نمیخواد بجنگید، فعلا ببخشید، فعلا چشم پوشی کنید، حتی یأتی الله به امره، تا وقتی که دستور جهاد برسه. خدا میگه عجیبه، میبینی اینایی رو که یه روز بهشون گفته شد کفوا ایدیکم، فعلا نمیخواد بجنگید، پس چیکار کنیم؟ و اقیموا الصلاة و آتوا الزکاه، برید دنبال قدرت نرم، برید با اقامه نماز، برید با ایتاء زکات آماده کنید خودتون رو برای جنگیدن با دشمن. اما فلما کتب علیهم القتال، حالا که دستور قتال اومده، حالا که دوران ببخشید و بگذرید گذشته، حالا که دوران بزندر رو گذشته، الان که دستور قتال آمده، اذا فریق منهم یخشون الناس کخشیة الله او اشد خشیه. میبینی بعضی از همونایی که وظیفه داشتن با اقامه نماز، با ایتاء زکات قدرت نرم به دست بیارن تا در مقابل دشمن بایستن و با دشمن بجنگن، میبینی بعضی از اینا دارن از مردم میترسن. اذا فریق منهم یخشون الناس، از مردم میترسن. آقا ما بریم با اینا بجنگیم میکشن ما رو، ما بریم با اینا بجنگیم تحریم میکنن ما رو، ما بریم با اینا بجنگیم منافع ما رو به خطر میندازن. یخشون الناس، خدا میگه از مردم میترسن، که خشیت الله، همون جوری که از خدا میترسن، همون جوری که باید از خدا ترسید. آخه تو بنا بود با اقامه نماز و ایتاء زکات در اون دورانی که تکلیف جنگیدن نبود، تکلیف موقتا صلح با دشمن بود، تو بنا بود در اون دوران با اقامه نماز، با ایتاء زکات خودتو آماده قتال فی سبیل الله کنی. پس چی شد؟ پس چرا الان که دستور قتال فی سبیل الله اومده نمیتونی بیای تو میدون؟ پس چرا میترسی از مردم؟ چرا میترسی از دشمنان خدا؟ چجور میترسی؟ انگار از خدا داری میترسی. میگه او اشد خشیه، حتی بعضیا بیشتر از اون چه از خدا میترسن از مردم میترسن. خشیت از خدا یعنی چی؟ یعنی از خدا حساب ببری. اینا از غیر خدا طوری حساب میبرن که از خدا باید حساب برد، یا اینا از غیر خدا طوری حساب میبرن بیشتر از اون چه که از خدا باید حساب برد. یخشون الناس که خشیت الله او اشد خشیه، بدتر میترسن، از مردم بیشتر میترسن. و قالو، اون وقت به خدا میگن ربنا، پروردگارا، همون دستور نماز خوب بود، همون دستور زکات خوب بود، گفته بودی یا فعفو واصفحوا، گفته بودی فعلا ببخشید، گفته بودی اقیموا الصلاة آتوا الزکاه، همون خوب بود. لما کتبت علینا القتال، چرا دستور جنگ رو صادر کردی؟ یعنی این آدما اونایین که در دوره صلح، در دوره‌ای که تکلیف جنگ با دشمن نبوده، باید با اقامه نماز و ایتاء زکات آماده قتال می شدن ولی نشدن.
برای همین الان که اون دوره به سر آمده، تکلیف قتال با دشمنه، تکلیف جهاد با دشمنه، اینا اون قدرت نرم رو برای ایستادن در مقابل دشمن ندارن. به خدا میگن ما کتبت علینا القتال، چرا قتال واجب کردی؟ لولا اخرتنا الی اجل قریب، چرا فرصت به ما نمیدی؟ میخوای ما رو بکشی خدایا؟ میخوای ما رو به جنگ با قدرت‌های بزرگ دنیا بفرستی، ما رو تیکه پاره کنن بکشن؟ چی میشد به ما مهلت میدادی ما بیشتر زندگی میکردیم؟ جواب خدا رو بگیر. جواب خدا جان کلام درس این آیاته. قل، بهشون بگو، متاع دنیا قلیل، بنده های خدا متاع دنیا کمه، دنیا ارزششو نداره که وجود خودتون رو به بهای اندک دنیا بخواید بفروشید. متاع دنیا قلیل والآخرة خیر لمن اتقی، آخرت برای تقوا پیشگان بهتره. ولا تظلمون فتیلا، خیالتون راحت، هر کس از دنیا برای آخرت بگذره ذره‌ای در حق او ستم روا نمی شود، ذره‌ای به کسی ظلم نمی شود. متاع دنیا قلیل والآخرة خیر. چی میخوای بگی؟ میخوام بگم بنا بود اقامه نماز و ایتاء زکات ما را از دنیاگرایی نجات بده، ما را آخرت گرا کنه. اگر اقامه نماز و ایتاء زکات خروجی شد نجات از دنیاگرایی، خروجی اون شد آخرت گرایی، اون وقت اون قدرت نرم رو در ما ایجاد میکنه، آماده مبارزه با دشمنان خدا و دشمنان مستضعفان میشیم، آماده نبرد با مستکبران میشیم، آماده ظهور امام زمان میشیم. اگر اون دنیاگرایی حل بشه ها، اگر بفهمیم دنیا ارزش نداره که خودمون رو بخوایم بهش بفروشیم، اگر بفهمیم باید دنیا را بدیم آخرت را بخریم، اگر اینا بشه ما آماده قتال میشیم. اگه اینا بشه آماده مبارزه با رژیم صهیونیستی میشیم، آماده مبارزه با آمریکای جنایتکار میشیم، آماده مبارزه با انگلیس مکار میشیم، آماده مبارزه با این دولت‌های فاسدی میشیم که به راحتی به فسیل‌های قوم لوط فرصت میدن که به انبیای الهی توهین کنن، به ادیان آسمانی توهین کنن. آماده میشیم برای مقابله با اینا. خدایا اللهم عجل ولیک الفرج. چطوری عجل ولیک الفرج؟ با تربیت ما چگونه؟ با اینکه دنیاگرایی حل بشه. بابا اگر دنیاگرایی حل نشه، اگر آخرت گرا نشویم، هیچ وقت آماده ظهور نمیشیم. ظهورم بشه ما تو اون ظهور سهمی نداریم، ما نقشی نداریم. امام زمان بیاد ما نمیتونیم کاری براش انجام بدیم، در خدمت ایشون باشیم، در رکاب ایشون باشیم. ما باید تربیت بشیم. چه چیزی این تربیت رو انجام میده؟ اقامه نماز، ایتاء زکات. اقامه نماز چه کار است؟ ما را خداگرا میکند، ما را آخرتگرا میکند. ایتاء زکات چه کار است؟ ما را از دنیاگرایی دور میکند. با اقامه نماز و ایتاء زکات این مسائل درست میشه. خدا میگه عجیبه، الم تره، نمیبینی اینایی رو که بنا بود نماز اقامه کنن، زکات بدن، که دنیاگراییشون حل بشه، که آخرتگرا بشن، که خداگرا بشن، که بتونن به وقتش دستور قتال و عمل کنن، در صفی واحد در مقابل دشمنان خدا بایستن، در مقابل مستکبران بایستن، اما متاسفانه به این هدف نرسیدن. الان میترسن از جنگ، میترسن از جهاد، میترسن از دنیاشون، میترسن، تربیت نشدن. برگردن به همین صفحه قبل نگاه کنید، همین اولش آیه 74، فلیقاتل فی سبیل الله، باید در راه خدا بجنگن. کیا؟ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخره، اونی که تونسته از دنیا بگذره آخرت رو بگیره. آخرش رو نگاه کنید، قل متاع الدنیا قلیل والآخرة خیر. نماز و زکات این کار رو بناس بکنه. از خودمون سوال کنیم، اقامه نماز ما، ایتاء زکات ما،
آیا داره این نقش رو در بین ما و جامعه ما ایفا میکنه؟ آیا اقامه نماز ما، ایتاء زکات ما مجاهد فی سبیل الله پرورش میده؟ اون اقامه نماز صحیحه. اگر داریم الحمدلله، اگر نداریم وا اسفا، اگر کمه باید بیشترش کنیم. اقامه نماز رو به خدا آوردنه، ایتاء زکات پشت به دنیاگرایی و دلبستگی های مادی کردنه. این دوتا در کنار هم انسان و جامعه انسانی رو پرورش میده، آماده میکنه برای جهاد فی سبیل الله، برای مقابله با مستکبران، برای ظهور امام زمان آماده میکنه، تربیت میکنه. و اگر این دوتا درست ایفای نقش نکنن، میشه همین که فردا روزی امام زمان علیه السلام هم ظهور میکنه، یک عده شرح حالشون اینه. اون موقع بعد این آیه رو در حق اونها خون، انشالله ما جز اینا نباشیم. آیا اون وقت گفته میشه نمیبینی اینایی رو که بنا بود فعلا دست نجنگن، ولی با اقامه نماز و ایتاء زکات خودشونو تربیت کنن، آماده قتال کنن، آماده جهاد کنن، ولی الان که وقت جهاد رسیده نمیتونن، میترسن، از جان میترسن، از منافع مادی میترسن، از تحریم میترسن، از هر چیزی میترسن جز خدا. از غیر خدا اندازه خدا میترسن، بلکه از غیر خدا بیش از خدا میترسن، چون برای اونا دنیا مهمتر از آخرته. دنیا مهمتر از آخرت. بیایم با یاد گرفتن حقیقت نماز، با تمرین کردنی که تمارینی که خدا داره به ما میده. ما از این آیات چه درسی گرفتیم؟ درس گرفتیم نماز باید مجاهد فی سبیل الله تربیت کنه. در کنار ایتاء زکات، اقامه نماز در کنار ایتاء زکات باید مجاهد فی سبیل الله تربیت کنه. باید مدافع از مستضعفین در مقابل مستکبرین تربیت کنه. باید کسانی رو تربیت کنه که خون غیرت در رگهاشون می جوشه، نمیتونن تحمل کنن که مستضعفین عالم در چنگال مستکبران له بشن، فریاد بزنن، التماس کنن، دعا کنن، خواهش کنن، دادخواهی کنن و کسی به فریاد اونها نرسه. اینا نمیتونن نگاه کنن، نمیتونن. اینا منتظر فرمانند که به فرمان ولی امر، به فرمان امام زمان علیه السلام انشاءالله ظلم و استکبار رو ریشه کن کنن، تا اون روزم بیکار نمیشینن. همه حرکت های اونا جهاد فی سبیل الله، درس خوندنشون، کار کردنشون، پول در آوردنشون، پول خرج کردنشون، ازدواجشون، اشتغالشون، نمیدونم فرزند آوریشون، همه چیه اونها جهاد فی سبیل الله. خب درس امروز ما هم اینجا به پایان رسید. در دو مقطع از سوره نساء درس گرفتیم. مقطع اول آیه 43 بود، مقطع دوم هم آیات 74 تا 77 بود. امیدوارم از هر دو مقطع به خوبی درس گرفته باشیم، یه قدم نزدیکتر به فرهنگ اقامه نماز شده باشیم. میخوام یادآوری کنم مجددا خدمت خواهرها برادرها، ببینید تو این دنیای شلوغ و پر سر صدا و پر زرق و برق و پر از دوره و کلاس و همه چی به هر حال الحمدلله فراهم در این دنیا، توی این دنیا روزی ماها شده بیایم کنار کتاب خدا بشینیم، اون حقیقت بندگی را که نماز نماد حقیقت بندگی است، آیین حقیقت بندگی است، اون حقیقت بندگی رو به درستی یاد بگیریم از کتاب خدا. بتونیم هر روز، بتونیم هر هفته یک گام روشن به سمت بندگی پروردگار حرکت کنیم. نماز ما معنادارتر بشه، در مسیر معنادارتر شدن نمازمون حرکت کنیم. این روزی ما بوده. اول این که قدر این روزی رو بدونیم. فرمود لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شما شکر یک روزی را، شکر یک نعمت رو به جا بیارید، خدا شما رو زیادتر میکنه، نعمتهای بیشتری هم به شما میده. کفران نکنیم، غفلت نکنیم، اول خودمونیم. شیطان در کمینه. سر سفره قرآن نشستن و استفاده کردن، به هر حال شیطان و لشکریانش خیلی طمع دارن. خودش گفت در قرآن کریم، از زبان شیطان نقل شده لأقعدن لهم صراطک المستقیم. خطاب به پروردگار گفت خدایا میرم در صراط مستقیم برای بندهات دام پهن میکنم، اونجا میشینم. صراط مستقیم چیه؟ قرآن کریمه.
تنزیل العزیز الرحیم، قرآن کریمه. مراقب باشیم شیطان ما را قاپ نزنه، مراقب باشیم غافلمون نکنه، دست خالی نمونیم، از سر این سفره کم بهره نباشیم. انشاءالله خودم در درجه اول عرض میکنم. بعدم این که امکان رو برای بقیه بیشتر فراهم کنیم. من بارها در هر جلسه یادآوری میکنم و میدونم خیلی از شما زحمت میکشید، اما فکر میکنم هنوز کارهای نکرده بیشتری هست. بشینید، فکر کنید، مرور کنید، مطالعه کنید، راه پیدا کنید. شما هم نقش دارید، شما هم سهم دارید، شما هم مسئولیت دارید. فقط بنده نیستم، فقط این گروه نیستن، فقط اونایی که تا حالا خیلی کار کردن نیستن. شما هم نقش داری، شما هم سهم داری. ببین سهم شما برای ترویج فرهنگ اقامه نماز چیه؟ این باید چه کار کنی؟ از حضور، از دعوت، از تبلیغ، از حمایت مالی، نظر فرهنگی غفلت نکنید. بگذارید انشاءالله این مسیر با قوت و قدرت به سمت اهداف الهیش پیش بره انشاءالله. به حمدالله هر روز امکانهای بیشتری در فضای رسانه‌ای تدبر داره ایجاد میشه. خبرهای خوبی هم در راه برای امکانات بیشتری که انشاءالله ظرف 4-5 ماه آینده رونمایی خواهد شد. من فعلا اشاره نمی کنم، اما چیزی که میخوام عرض کنم اینه که حتما با تمام قوا و مجاهدانه توی این مسیر حاضر باشید. ما هم برای شما دعا میکنیم و از پیشگاه پروردگار متعال مسئلت میکنیم که حاجات شما، حاجات ما برآورده به خیر بشه انشاءالله. در رأس حاجتهای ما ظهور امام زمان علیه السلام هست، تعجیل در فرج اون حضرت هست، نابودی هرچه سریعتر رژیم غاصب صهیونیستی هست، به خاک مالیده شدن بینی مستکبران عالم هست، به شرطی که ما انشاءالله وظیفه شناستر بشیم و توی این مسیر خدمت به خدا و دین او و مردم ثابت قدم تر باشیم. بازم ممنونم از حضورتون، حوصله‌ای که به خرج میدید. خدا یار و نگهدارتون باشه.